سلام به هنرجوی عزیزم. بریم با هم آموزش ساخت این ظرف انار زیبا رو یاد بگیریم کنار هم. برای انجام دادن این کار ما نیاز داریم به یک سری لیوان‌های یک بار مصرف. تکنیکی که اینجا میخوام بهتون بگم کاری هستش که توی ظروف مختلف زیر لیوانی و کارهای دیگه میتونین از این تکنیک استفاده بکنین و انجامش بدین. برای اجرای تکنیک‌های این شکلی که ما چند دسته رنگ استفاده میکنیم به چند تا ظرف یک بار مصرف نیاز داریم. رزین و هاردنرم رو ترکیب میکنم، بالای لیوانا رو بریدم که بعداً بتونم سرش رو راحت جمع بکنم. حالا میبینین در ادامه آموزش. بعدش هم رزین و هاردنر رو میام توی چند دسته از لیوان هام تقسیم میکنم. بعداً میتونم مقدارش رو کم یا زیاد بکنم بسته به اون رنگی که میخوام بولد بشه. اما نکته اصلی تو اجرای تمام این تکنیک‌ها این هستش که رنگ خمیری سفید معمولاً بیشتر از رنگای دیگه نیست. همیشه رنگ خمیری سفید 1/3 2/3 رنگای دیگه است و مقدارش کمتره. حالا تقریبا دارم توی چند تا از دسته لیوان ها اینا رو اندازه میکنم. 2 تا 3 تاش به هم نزدیک هست حجمش، یکیش یا 2 تاش کمتر هست. این باعث میشه که بافت شما بیشتر مشخص بشه. اگر از هر رنگ به یک اندازه استفاده بکنین خیلی تو بافت نمایش پیدا نمیکنه. اینجا از رنگ جوهری قرمز دارم استفاده میکنم و این رنگم رو بیشتر از رنگای دیگه میخوام که داشته باشم. از پودر صدفی صورتی تیره، ما پودر صدفی شاین قرمز نداریم بچه ها. پودر صدفی که تو بازار هست و شاینه حالت صورتی رنگ داره یا صورتی یا سرخابی تیره داره. میتونین یه چند قطرم رنگ جوهری قرمز بزنین ولی کلا همین رنگه بچه ها. من اینجا یکم قرمز اضافه میکنم تا از اون حالت صورتی درش بیاره. پودرای قرمزی که هستن و واقعا قرمزن پودرای پیگمنت های معدنی خشک هستن که توی کار گوله میشه و من توصیه نمی کنم از اونها استفاده بکنیم. ما از رنگای صدفی استفاده میکنیم که خیلی لطیفن و خیلی راحت باز میشن توی کار. همونطور که میبینین رنگ خمیریمو به مقدار خیلی کمتری نسبت به اون 2 تا رنگ دیگه دارم ترکیب میکنم و یک مقدار رزین و هاردنر رو هم باید به صورت شفاف و بدون اضافه کردن رنگ برای این کارم نگه دارم، چیزی که تو خیلی از این تکنیک‌ها مشترکه. من این قالب انار رو ساختم، خودم طراحیش کردم و حالا میخوام تکنیک رو داخلش اجرا بکنم. و نکته‌ای که هستش وقتی توی کار مختلف و تو قالب‌ها شما میخواین با رزینتون کار بکنین، بالاش رو یه فندک بگیرین که وقتی میخواین رزینتون رو از داخل لیوان منتقل بکنین به قالبتون، کف قالبتون حباب جمع نشه. بعضی از حبابای کف قالب به خاطر همینه. حالا من یکم از رزین و هاردنرم میریزم وسط کار که تست بکنم ببینم کارم ترازه یا نه. اگه کارتون تراز باشه همه اینا تقریبا به یه اندازه پخش میشه. این هم یکی از نکات دیگه هست اگه دستگاه تراز ندارین، ولی واقعا پیشنهاد میکنم کاراتون تراز باشه. حالا دسته های رنگم رو جدا میکنم. یکیش که قرمز جوهری بود و مقداری که اضافه میکنم مقداری هستش که وقتی قاشق یه بار مصرفمو میارم بالا اون رنگ من تقریبا به دلخواهم باشه، نه وقتی که تو حجم لیوانه. حالا ببینید لبه های لیوان یک بار مصرف رو جمع کردم و به همین خاطر قسمت بالاییشو بریدم که انقدر راحت جمع بشه و کنترل دستم راحت تر باشه. قسمت های بیرونی انارم رو رنگ صدفی میزنم. بچه ها اگر که قسمت های بیرونیش رو از رنگ جوهری قرمزم استفاده می کردم اطراف کارم قرمزتر و براقتر می شد. شما میتونید این 2 تا دسته رو با هم جابجا بکنید. یعنی اول رنگ جوهری قرمزتون رو بریزین و بعد رنگ صدفی رو بریزین. اونم بهتون یه بافت دیگه میده، اونم قشنگه. حالا وقتش رسیده رنگ خمیری سفید رو بریزم. رنگ خمیری سفیدتون رو سعی کنین نازکتر بریزین، تو قسمت‌های داخلی بریزین و واقعا زیاده روی نکنین تو استفاده از رنگ خمیری سفید، چون به همه رنگاتون یه حالت رنگ پریدگی میده، میره قاطی میشه با همه رنگات، دیگه شما بافت زیبایی که میخواین به دست نمیاد. حالا رزین و هاردنر شفافم مرکز کارم میریزم و حالا از دور تا دور شروع میکنم به ترش گرفتن که این کار باعث میشه رنگ من، در واقع رزین و هاردنر من در ترکیب با رنگ من
اینا حالت رقیق تری پیدا بکنن و راحت تر بازی بکنن، چون گرم کردن رزین همونطور که میدونیم باعث میشه که رقیق تر بشه، غلظتش رو کم میکنه، در نتیجه رنگا خیلی راحت تر تو هم بازی میکنن. یه مقدار از رنگ جوهری من مونده بود، گوشه های کارم ریختم که رنگ سفید من رو و کلا همه این دسته های رنگ رو یک مقدار بتونه هدایت بکنه وسط کار. ادامش رو هم که به همین شکلی که میبینید دورانی ریختم. ببینید این یک تکنیک بسیار بسیار ساده هست، به خاطر اینکه اگه رنگا جابجا بشه، مقدارا جابجا بشه، هر چی بشه، بالاخره شما یه بافتی توی این کار میبینید اگه ترکیب رزین و هاردنرتون رو اشتباه وزن نکرده باشین. اما مهم اینه سعی کنین میزان رنگتون رو دور تا دور به یک اندازه پخش بکنین، یه طرفش رنگ جمع نشه، اگه دایره‌ایه یا دو دسته رنگ دارین قطر اینا با هم دیگه یکی باشه، یه تقارنی داشته باشه. همینطوری هر دنبیل نمیخوایم رنگا رو بریزیم داخل قالبمون. وقتی که کارم 6 ساعت 7 ساعت زمان برد و تقریبا خشک شد دیگه، رد انگشت روش نموند، حالا زمان این هستش که بهش فرم بدم. انار رو از داخل قالب در میارم. این قالبی هستش که هک خورده یه طرفش و دو طرفش نما داره. نگاه بکنین، الان من دارم پشت کارم رو به شما نشون میدم. یه طرحیه که در اومده، رد دونه های انار هک افتاده و میتونم این طرف کارم رو به عنوان ظرفم در نظر بگیرم. ببینید من دقیقاً رنگ خمیری سفید رو جایی ریختم که میخواستم اون قسمت سفیدی پوسته های انار رو به نمایش بذارم. داخلش هم که یه بافت گیره به وجود اومده و حالا نوبت این رسیده که بهش فرم بدم. حالا شما میتونید اون سمت کار رو انتخاب بکنید برای فرم دادن یا این طرفو. هر طرفی که به نظرتون قشنگتره بذارید اون سمت نمایش پیدا بکنه برای بیننده. حالا هر دو طرفش قشنگه و خلاصه 10-20-40 کردم، یه طرفش رو انتخاب کردم، واقعا دودل شده بودم، هر دو سمتش خوشگل بود. و داخل یک آبکش توری فلزی دارم الان ظرفم رو قرار میدم. بچه ظرف فلزی خیلی راحت جدا میشه از رزین و پیشنهاد من اینه که از این آبکش فلزی استفاده بکنید. تقریبا 6-7 ساعت زمان برده و الان دیگه وقت فرم دادن به رزین و هاردنر من هست. بچه اگه بذارین بیشتر بمونه رزین و هاردنرتون میشکنه، مخصوصا وقتی دارین از رزین غلیظ استفاده میکنین. این نکته رو در نظر بگیرین. هرچند استفاده از رزین غلیظ و برای ظروف، با این حال که پیشنهادم رزین غلیظه، اما باید یک مقدار رقیق باشه، به این خاطر که ممکنه بعداً ظرفتون بشکنه. هرچی غلظت رزین بالاتر باشه، فاینال رزین حالت تردتری خواهد داشت. حالا من دور کارم رو با ورق طلای مایع دارم رنگامیزی میکنم و این خطی که وسط دارید میبینید به خاطر اینکه من این قالب رو ساختم و 2 لایه نازک روی همدیگه گذاشتم، این خط به خاطر اون مشخصه که با چند بار تمدید رنگ اون قسمت هم از بین میره. توی پارت بعدی آموزش ساخت ورق طلای مایع و همچنین این برگ خوشگل و ساخت قطعات رزین فلزی طلایی رو با همدیگه یاد میگیریم.